با هر موسیقی که از رادیو پخش میشد من مشغول یه تکون دادنی بودم. به کورنر هایده چنگیزیان خوش اومدید. مردم آزاد بودن در مورد رقصیدن. هایده چنگیزیان شناخته شده ترین بالرین ایرانی در کل دنیاست. ساعت 7 صبح به من کلاس خصوصی میدادن. امروز به کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد شروع رقصیدنش گپ بزنیم. اسمش ژیزل بود. ببینیم قصه وصل شدنش به کمپانی‌های مختلف رقص دنیا چی بوده. کاغذ اومد که شما اجازه دارین بریم به پشت پرده آهنگ. در مورد جایگاهی که باله براش داشته گپ زدیم. من مدرسه‌مو باز کردم. میتونیم به جرئت بگیم یک تاریخچه 80 ساله معاصر خودمون رو در این گفتگو مرور کردیم. مثلا فیلم برباد رفته رو با خالم رفتم دیدم. اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و هایده چنگیزیان همراه باشید. قبل از اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآوری میکنم که کوزی کورنر به کمک شما برای بین‌المللی شدن احتیاج داره. هر چقدر جامعه مخاطب ما گسترش پیدا کنه، بزرگتر بشه، قدرت رسانه‌ای ما بیشتر میشه و اینطوری میتونیم از مهمون‌های غیر فارسی زبان هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان. بریم ما هم ببینیم با هایده چنگیزیان در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم. اول از همه که واقعا ممنونم لطف کردی دعوت ما رو قبول کردی، به کوزی کورنر اومدی. خواهش میکنم. خیلی کنجکاو بودم که با هم بشینیم گپ بزنیم، چون قصه ها و داستان زندگی که من از شما شنیدم هم برای خودم جذاب هم الهام بخشه. موضوع اصلی اینه که شما توی نوجوانی، توی دهه 30 اگر اشتباه نکنم، تو سن کم ایرانو ترک میکنید به خاطر اینکه برید و تجربه آموزش باله رو به صورت آکادمیک یاد بگیرید. قبل اینکه بخوایم به این بپردازیم، من دوست دارم بدونم اصلا چی شد که هایده رفت سمت باله. خودم هم نمیدونم، ولی اینطوری که به من میگن با هر موسیقی که از رادیو پخش میشد من مشغول یه تکون دادنی بودم. به خصوص برنامه کارگر بود. ساعت 1 بعد از ظهر پخش میشد از رادیو و طبیعتاً یه مقداری آهنگهای شمالی رو میخوندن و به اونا علاقه به خصوص داشتم، تا اینکه منزل همسایه‌مون یه عروسی بود و دخترشون داشت ازدواج میکرد و ما رو دعوت کرده بودن و منزل کوچکی بود. زن و مردم با هم قاطی بودن. هیچ شکافی بین ما نبود و یه آقای ارمنی به اسم آشورخان که دایره زنگی میزد به عنوان مجلس گرم کن آمده بود که آهنگ‌های تنور ارمنی رو میخوند و آهنگ‌های ارمنستان رو میخوند. خلاصه منم که تا موزیک میشنیدم باید یه تکونی به خودم میدادم. انقدر تکون دادم که آخر سر دامن من
که دامن گشادی بود در اثر چرخهای زیاد باز شد و این دامن من خورد به لیوان گلدون عروس که روبروی عروس خانم نشسته بود و این پرت شد رو لباسش. یعنی آبروریزی بزرگی بود و خلاصه تا لباس عروس خانم رو عوض کردن و 2 مرتبه سر جاش نشون دادن، اینا کلی طول کشید و من خجالت زده بودم و موقعی که داشتیم مهمونی رو ترک میکردیم این آشورخان ارمنی آمد و با پدرم شروع کرد صحبت کردن. گفتش دخترتون خیلی عجب چیز داره، استعداد رقص داره، اینو ببرینش پیش خانم مادام یلنا. مادام یلنا تهران بود اون زمان یا تبریز بود هنوز؟ نه تهران بود، بعد از سال 45 بود، 1945 تا سال 1945 پناهنده ها به ایران حق نداشتن بیان به تهران. مثلا جانبازیان که تونسته بود به خاطر آشنایی که با کشیش قزوین داشت خودشو تا قزوین برسونه، ولی مادام یلنا تا سال 1945 که سال به دنیا آمدن من بود اجازه نداشت بیاد به تهران و مادام یلنا اون موقع کمی کم 130 تا شاگرد داشت. البته بعدها خیلی بیشتر شدن. بر زمان خودش خیلی عدد بزرگیه. خیلی. و این نشونه این بود که چقدر مردم آزاد بودن در مورد رقصیدن و بچه هاشونو میذاشتن که برن کلاس بالت. مثلا خانم منیره وکیلی خواننده سوپرانوی ایران که در فرانسه هم تحصیل کرده بود، ایشون دخترش رو می آورد که ما بهش می گفتیم زازا شهرزاده و می آورد کلاس بالای مادام یلنا. من الان عکسی دارم که دختر خاله زازا شهرزاد کنار من نشسته، یعنی 1-2 سال از من بزرگتر بود و عده زیادی داشتیم و مادام یلنا یکی از خاصیتایی که داشت این بود که با طبقه روشنفکر ایرانی خیلی رفت و آمد داشت. مثلا یکی از دوستان صمیمیش آقای رحیم معیری بودند که برای باله گل شیراز ایشون تمام اشعارشو گفتن و آقای مستجاب الدعوه که برنامه روزهای جمعه رو داشت با شاباجی خانوم و آقای تابش و اینا اشعار رو دکلمه می کردن و داستان زندگی حافظ بود و شاخ نباتش
و حمله تیمورلنگ به ایران. در هر صورت عکسایی که من از کتاب مادام یلنا دارم، برای اینکه یه کتاب برایشون توی لس آنجلس چاپ کردیم، مثلا لوریس چکنهاروریان کاملا جوون بچه بوده کنار مادام یلنا ایستاده و همینطور آدمایی که خیلی توی کار فیلم بودن با مادام یلنا رفت و آمد میکردن. میومدن شاگرداشو برای فیلم ها انتخاب میکردن؟ نه فقط دوستی بوده. من اون عکس‌ها رو دارم، حالا اگر لازم باشه اون کتابو به شما نشون میدم که ببینین با چه اشخاصی رفت و آمد میکرد. عالی خواهد شد اگه این کارو و یادمه که در روز 17 دی که روز آزادی زن بود در قبل از این حکومت، باله داستانی رو درست کرد به اسم دخترک قالیباف و در حقیقت الهام گرفته بود از شاعره ایران طاهره قرةالعین. و این طاهره یه دختر قالیباف بود که حجاب بی حجاب عکس خودشو روی قالیب بافته بود و اینو میبره خدمت شاه یا پادشاه یا وزیر یا وکیل و این اجازه میخواد که زنا بی حجاب بشن و البته قبول نمیشه و اعدامش میکنن. ولی برمیگردیم به زمان حال، یعنی زمان طاهر قلت‌العین دیگه بی حجاب شده بود و صدا میکنن گلنار دخترک قالیباف بلند شو بیا و ببین به آرزوت رسیدی، که من مثل روح می آمدم روی صحنه و این بالا رو ما در عین زنده بودن تو تلویزیون آقای ثابت اجرا کردیم. چند سالتون بود شما؟ من اون موقع فکر میکنم 12-13 سالم بود. یعنی 5-6 سال بود که شاگرد مادام یلنا بودید؟ من از سال 1945 که به دنیا آمدم، 5 سال بعدش 1950 بله شاگرد مادام یلنا بودم تا وقتی که رفتید کلن. بله و بعدش یعنی 12-13 سال. من 15 ساله بودم که پدرم سوال میکرد از من چه درسی رو میخوای برای سیکل دوم استفاده کنی و از اونجایی که میدونست من به ادبیات خیلی علاقه دارم انتظار داشت از من کلمه ادبیات رو بشنوه و یادم منو میبرد اسکی توی آبلی. اونجا هنوز
شمشک و گاجره و اینا راه افتاده بود و خودشم بغل یا استادی میشناس که استاد ادبیات بود و من شروع میکردم باهاش مشاعره کردن و خیلی تعجب میکرد این استاد ادبیات که چه حافظه‌ای داره این دختر. وقتی که دوم دبیرستان رو تموم کردم از من سوال کرد که چه رشته ای رو میخوای انتخاب بکنی. گفتم هیچی. گفت یعنی چی هیچی؟ یه چیزی باید بخونی. گفتم دیر میشه. دیر میشه یعنی چی؟ گفتم یعنی که من یه رشته رو انتخاب بکنم تا 18 سالگیم باید ادامه بدم تا دیپلممو بگیرم، ولی برای رقصیدن من به عنوان رقصنده حرفه‌ای دیر میشه و پدرم هم قبول کرد. پیشینه پدر چی بوده؟ پیشینه پدرم برای شرکت افسران نزدیک وزارت امور خارجه، اونجا یه شرکتی بود که فقط برای استادای فامیلای افسران قابل خرید بود و پدرم برای اونجا خرید میکرد. در هر صورت تو دهه 20 خیلی عجیبه که یه بچه‌ای هم رقص رو شروع کرده باشه، همچنان به ادبیات نزدیک باشه که توی 13-14 سالگی بره با یه استاد ادبیاتی معاشره داشته باشه، من مشاهره داشته حافظه باشه. خیلی خوب داشتم. حافظم عالی بود و الان خیلی متاسفم از این که بعضی از کلمات یادم میره. یعنی اگر اینترنت نبود به زور اینترنت کلمات رو دو مرتبه یادم میارم، ولی حافظم خیلی خوب بود. جالب بودش توی فضای خونه و خونواده، مثل که این خیلی باز بوده و راحت بوده که میتونستید تجربه کنید. آره. چجوری بود؟ یادتون هست اصلا خانوادتون چه مدلی بودن؟ مادرم 2 خواهر بودن. مادرم مدرسه فرانسوی ها میرفت و خالم مدرسه انگلیسی ها میرفت. یادمه که حتی اشغالم داشتم میرفتم پیش خالم در مورد زبون انگلیسی ازش سوال میکردم و اون تنها پارتنر من بود که منو ببره سینما. مثلا فیلم برباد رفته رو با خالم رفتم دیدم. هر جایی جوون بود؟ بله. و خیلی فیلمای عجیب غریب و من با خالم رفتم دیدم. حتی شبی در روم با آدری هپبورن که بعداً هنرپیشه محبوب من شد. و حتی یه فیلمی بود به اسم آقای 420، یه فیلم هندی بود، راج کاپور بازی میکرد با نرگس. خیلی فیلم سیاسی هم بود. یه آدم فقیر بود، یه لباس ترگل ورگل تنش کرده بودن
و رفته بود جزو مهمونیای پولدارا و بعدن هم میفهمن که این به اون مهمونی زیاد ربطی نداره، ولی میخواست توجه جمعیت رو جمع بکنه به نوعی که اجتماعشون درست نبود. از لحاظ اقتصادی، از لحاظ عدالت اجتماعی وجود نداشته. آره. و بعد شما بچه نوجوان با خاله رفتید همچین فیلمی؟ آره. و بعدش خیلی برام عجیب بود. من 10 سال بعد از انقلاب آمدم ایران. درسته. هنوز پاسپورت پهلوی داشتم با موهای بلند. برای اینکه بیام ایران مجبور شدم پاسپورتم رو عوض بکنم و عجیبه وقتی وارد تهران شدم اولین چیزی که به یادم افتاد آقای 420 بود و نحوه فقیر بودن مردم. قبلا ما فقیر بودن رو تو مردم احساس نمی کردیم. مثلا جمعه ها کلمه تدانسان وجود داره، یعنی رقص در ساعت 5 بعد از ظهر. و سالن نشیمنو که سالن غذاخوری بود تزیین میکردن با میزای 2 نفره یا 4 نفره و ملت میرفتن اونجا ساعت 5 بعد از ظهر میرقصیدن. من یادمه تو اون موقع یه خواننده از اهالی الکساندریا بود و این خواننده اسمش دالیدا بود و هنوزم که هنوزه خیلی خواننده معروفیه. بعدن به ایتالیا اومد و به زبونهای مختلف هم آواز خوند. من با پارتنرم با آهنگ دالیدا رقصیدیم در سالن فرودگاه مهرآباد. چه سالی؟ قبل از 15 سالگی باشه. اوه. و حتی اسم پارتنرم هم یادمه. آقای رضا بزازیان بود که خیلی اسکیباز خوبی بود. پدر از دختر نوجوانش که تازه کلاس 9 رو تمام کرده سوال میپرسه که چه رشته‌ای میخوای بخونی؟ آره. شما میگی رقص و بعد چه اتفاقی میفته؟ بعدش هم قبول میکنه و منو با اتوبوس میبره آلمان. چرا قبول کرد؟ میدونی چرا قبول کرد؟ چرا آلمان هستن؟ آلمانو به خاطر اینکه برادر بزرگم داشت طب میخوند اونجا. یعنی یه نفر رو داشت که منو بسپره دستش، خیالش آسوده باشه. ولی چیزو چه سالی بود خاطرتون ها؟ شمسی چه سالی بود؟ توی ماه شهریور بود، قبل از اینکه مدرسه ها باز بشن. به خاطر اینکه یه روز طول کشید تا تبریز. یه روز طول کشید تا تبریز. یه روزم طول کشید تا بازرگان.
در هر صورت یه روز طول کشید تا اونجا. از اونجا ما سوار قطار شدیم. در هر صورت تا رسیدیم به استانبول. پدرم چون ترک مسلک بود، زبان ترکی هم بلد بود په؟ بله، اونجا کلی عشق میکرد. غذاها رو سفارش دادن و اینا با پدرم بود. 3 روز تو استانبول گشتیم و کلی من از زیبایی های استانبول لذت بردم تا اینکه سوار قطار شدیم و توی قطار تمام بچه های دانشجویی بودن که 2 مرتبه داشتن به مقصد اتریش یا آلمان برمیگشتن و برادر من توی سال آخر داستان طبش بود و یه آپارتمان خیلی کوچولو داشت با 1-2 نفر دیگه از دوستاش. اینا رو با هم دیگه تقسیم میکردن. یکیشون پسر آقای کوشان بود که جزو اولین نفرایی بود که فیلم ایرانی رو تو ایران درست کردن. دختر لور نبود، یه فیلم دیگه بود. به جای اینکه تو خود هند تولید کنن تو ایران اومده بودن. تو ایران اومده بودن، آره. بعد 1-2 تا اتاق اون طرف در یه پسری بود که طب میخوند و هم اتاقش چیز میکرد، آکاردئون میزد و از من خواهش کردن که جشنهایی بود که هر ساله توی دانشگاه کل اجرا میشد و منم همراه اونا برقصم که من یادمه یه لزگینکار رقص دیدم و یه رقص ایرانی اونجا و مقدار دست زدن مردم نشون میداد که از کدوم برنامه از همه بیشتر خوششون اومده و من جایزه اول رو بردم. فقط ایرانیا بودن یا همه نه، همه جایی بودن. خلاصه بعد برادرم به خاطر که طب میخون خیلی مخالف رقصیدن من بود. چرا؟ برای اینکه نظرش این بود که عمرش خیلی کوتاست. عمر رقص و راستم میگم، چون به عنوان رقصنده حرفه‌ای دیگه بعد اگه سر 15 سال 20 سال میشد کار کرد میگفت. آره دقیقا. و میگفتش تو که انقدر دنبال هنری بهتره که یه رشته هنری دیگر رو انتخاب بکنی. و خودش هم چون نقاشی میکرد دلش میخواست که من تو مدرسه هنری نقاشی اسم‌نویسی کنم و شاید دیزاینر لباس باشم. ولی سردردهای عجیب غریبی گرفتم منو برد پیش پروفسورش و اونام گفتش که این از یه مملکت خیلی پر ارتفاع آمده به یه مملکتی که کل خیلی ارتفاعش کم بود و این دلیل سردرداشه. این باید همون
فعالیت سابقشو داشته باشه که منم بهانه کردم وقتی دیگه تیرش به سنگ خورد برادرتون. آره برادرم میخواست منو توی تنیس اسنویسی کنه، گفتم نه. حالا که توی ایران به من میگفتن خیلی با استعدادی و اینجام الان به من میگن که خیلی با استعدادی، پس بهتره که دنبال همین کار برم. بالاخره من حرفمو ثابت کردم و قرار بود که هفته 2 روز برم، ولی من اصلا خودم رو زده بودم به اینکه آلمانی بلد نیستم و هفته 5 روزو من میرفتم کلاس. مدرسه رقصی بود؟ مدرسه رقصی بود کنار رودخونه راین، خیلی هم زیبا بود و اونجا کلاسای مختلف رو میرفتم. یعنی فقط بالا هم نمیرفتی؟ نه، حتی کلاسای طراحی رقص. یادمه که یه آهنگی خیلی معروف بود به اسم فیبر، من روی اون طراحی کردم که معلمم خیلی تعجب کرده بود. سنتونم خیلی کم بوده دیگه. آره 16 ساله. 16 سالم بود. بعد از یه مدتی منو صدا کرد و گفتش که در کلن، شهر خیلی مهمی بود، یک امتحان کنکور وجود داره و خیلیا نمیتونن اونجا قبول بشن، وابسته به شهرداری شهر کلنه. برو اونجا اسم‌نویسی کن که در شهر کلن در این کنکور بتونی شرکت بکنی. من رفتم اونجا و اسم‌نویسی کردم و به چه نیتی بهتون گفتش برو آزمونه رو شرکت کن؟ برای اینکه یه مدرسه‌ای بود که مدرسه قدیمی ورزشی کلن بود کنار استادیوم شهر کلن. در کنارش یه دونه جدیدش رو ساخته بودن، قدیمیه رو وابسته کرده بودن به کنکور این داستان و حدس میزد که من ممکن قبول بشم و 2 نفرم قبول شدن، یه دختری که من بودم و یه پسری که بعدها هنوزم باهاش کنتاکت دارم. این پسر رئیس بالای کلن شد. کنکوره برای رقص بود؟ بله. نه من فکر کردم که جدا از این که داشتید برای رقص کلاس میرفتید بهتون پیشنهاد داد که نه فهمیدم کنکوره برای رقص بود. مدرسه رقص هم آزمون داشته؟ بله و خیلی مدرسه کاملی بود. یعنی ما کلاس تاریخ باله داشتیم، آقای زاخاریاس که نویسنده خیلی معروفیه درسای تاریخ باله رو برامون میگفت. پیانو داشتیم، رقص‌های مدرن داشتیم. یعنی رقص‌های مدرن قبل از اینکه بره آمریکا اولش از آلمان شروع شده. رقص معاصر منظوره یا فرق داره با اون؟ رقص معاصر. آره. و یکی از شاگردان اون خانومی که رقص معاصر رو توی آلمان شروع کرده بود یکی از معلمای من بود.
بعد هر روز کلاس بالای کلاسیک داشتیم، هر روز کلاسای بالای رقصای کاراکتر رو داشتیم. یعنی چی؟ رقصای کاراکتر بیشتر رقصایی بودن مثل چارداش که رقص مخصوص مجارستانه، یا پولکا که رقص مخصوص لهستانه و اینا طبقه بندی شدن. اینا چون رقصایی هن که فولکلورن، یه قصه‌ای معمولا پشتشه، برای همین بهش رقص کاراکتر میگفتن؟ نه، به خاطر اینکه باید تکنیکش هم یاد میگرفتی. تکنیکش خیلی شبیه بالای کلاسیک بود، منتها بیشتر با پاشنه های زانوهای خم کرده و دختر و پسر با هم میرقصیدن. و حتی بعدها که من به لنینگراد یا همون سن پترزبورگ رفتم، که از رقصای خیلی مهم رقصای کاراکتره. همون کسانی که بالای کلاسیک رو کار میکردن همونا بالای رقصای فولکلور هم کار میکردن، یعنی هیچ فرقی نداشت با هم دیگه. شما مدرسه باله پس نرفتید، مدرسه رقص رفتید، درست میگم؟ یعنی یه چیز بزرگتری بوده که میومدن رقصای فولکلور رو بهتون آموزش میدادن، رقص معاصر بهتون آموزش میدادن. چه نیازی داشته اصلا اون زمان؟ نه اصلا برای این داستان باید یه کمی بیشتر بدونین راجع به باله. باله اصولاً شروعش از زمان ملکه الیزابت کاتولیکا در قرن 16 اون میشه؟ بله در اسپانیا شروع شد، زمانی که دیگه خیال داشتن دم مسلمین رو از اسپانیا بزنن و شروع میکنن جنگیدن. از شمال اسپانیا میان و اونجا وقتی کلید قصر اسمش چی بود؟ چورقه. نه، الحمرا رو میگیرن، کلیمیا و یهودیا و ناسیونالیت های مختلف اونجا زندگی میکردن. مجبورشون میکنن یا همشون کاتولیک بشن یا باید از اسپانیا برن. خب خیلی ها نمیتونستن برن، آواره کوه و بیابون میشن و اینجا 3 دین مختلف به هم شروع میکنن پیوستن، یعنی هم کلیمیا، هم چیزا مسیحیا و خلاصه 3 بودن، 3 مسلمونا. خلاصه اینا حق کار کردنم نداشتن. اینا به یه کارایی مثل بندزنی ته
کف اسبا یه همچین کارایی می پرداختن، ولی اجازه داشتن روزای تعطیل بیان تو شهر روی برنامه‌هایی رو اجرا بکنن و یه پولی در بیارن. اینجا این 3 تا فرهنگ مختلف، دینای مختلف در هم میآمیزن. اینا جیپسی میشن بعدن؟ اینا مثلا یکیشون جیپسیای میشن. اونایی که میرن شروع میکنن تو شمال آفریقا کامیونیتی خودشونو درست کردن، ولی اونایی که نمیتونن برن اینا شروع فلامنکو از اونجا شروع میشه و یه پولکی به دست میارن و میشنیدن که در ایتالیا زمان خانواده مدیچی رو کار اومده و اینا همه هنرها رو خیلی اجر میتونن. خیلی هاشون شروع میکنن از اسپانیا حرکت کردن به طرف ایتالیا. حتی لئوناردو داوینچی براشون صحنه سازی میکرد. هنوز اسمشو باله نذاشته بودن؟ نه، اسم رقصشون؟ نه، فقط رقصاشون میان پرده بود. یعنی بین نمایشا می اومدن؟ نمایشا به جایی که مردم برن بیرون یه چیزی بخورن برگردن، 2 مرتبه سرشونو گرم میکردن، یه پولکی هم در میآوردن. ولی لئوناردو داوینچی یکی از اولین کسانی بود که مثلا خروج آفتاب طلوع و نشون میده تا غروبشو. حتی یه سری دودایی رو درست میکنه زیر صحنه ها که وقتی اینا برنامه اجرا میکنن این دودا بیاد بیرون. و اوائلش هم براشون چیز درست میکردن، صحنه‌های بیرون توی خیابون درست میکردن، ولی بعدن انقدر مورد توجه قرار میگیره که شروع میکنن سالن‌های سربسته. اینجام شروع اپرا میشه بعدن. خلاصه خیلی داستان، ولی بیشتر رقصیدنایی که اینایی که از اسپانیا اومده بودن چیز میکنن، برای سرگرمی اشراف خانواده مدیچی بودن، ولی یکیشون به نظرش میاد که اینا باید یکسان برقصن. روی صندوقایی که جهیزیه شاهزاده خانم مدیچی بوده اینا شروع میکنن حکاکی کردن و روی اون رقصا رو حکاکی میکنن که همه یکسان برقصن و اینجوری بعد از اون شاهزاده خانم که با پادشاه فرانسه ازدواج میکنه رقص رو با خودش میبره به فرانسه. از اون به بعد اسمگذاری حرکات باله
به فرانسه میشه و هنوزم که هنوزم حرکات به فرانسه اسم گذاری میشه. بعد پادشاه لویی 14 چیز میشه، عاشق باله میشه و حتی توی قصرش قبل از اینکه جلسه سیاسی شروع بشه همه رو مجبور میکرده 1.5 ساعت باله کار بکنن و بهش هم میگفتن پادشاه خورشید، برای اینکه سر زانوش هم خورشید وصل میکرده، به مچ پاش خورشید وصل میکرده، بالای سرش خورشید وصل میکرده و از اون به بعد اولین مدرسه باله واقعی فرانسه به وجود بیاد. پس شما به خاطر اینکه باله اصلا یه عقبه این مدلی داشته که رقص‌های مختلف منطقه‌های مختلف اروپا ریشش بوده، رقص‌های فولکلور اومده کم کم کنار هم جمع شده، هی بروز شده، رفته تبدیل شده به باله، برای همین توی مدرسه اون رقص‌های قدیمی رو هم باید یاد می‌گرفتید. کاملا نه، یه مقداری رو یاد میگرفتم. مثلا یکی از رقص‌های معروف من اسمش حجاز بود که عربی بود؟ نمیدونم مادام یلنا از کجا آورده بود. میگم مادام یلنا اینو یاد میداد. آره. و مثلا کسی که به من اجازه داد بتونم برم به شوروی سرلشکر جهانبانی بودن بعد جنگ جهانی دوم دیگه. بله. و خانومشم نام هلن خانوم روس بودن. شما مگه از کل نرفتید به لنینگراد؟ چرا؟ ولی باید مجوز میگرفتید؟ در عرض 6 ماه که توی اون جایی کنکور داده بودم، یکی از معلمای ما که آمریکایی هم بود و شاگرد محبوب آقای جورج بالانشین بود، رئیس نیویورک سیتی باله، اون به من پیشنهاد کرد که واسه ترم آینده میتونی به کمپانی اضافه بشی. کمپانی نیویورک؟ کمپانی خود کل. و من خیلی خوشحال شدم برای اینکه منو انتخاب کرده بود، اما یه آرزوی ته دلم بود. من از ایران پشت پرده آهنین رو شنیده بودم، یعنی واقعا فکر میکردم دور تا دور این مملکت به این گندگی آهن نصب کرده و به پدرم نوشتم که من بالاخره به اون جایی رسیدم که پشت پرده آهنین میتونم به عنوان رقصنده حرفه‌ای برقصم، اما آرزومه که برم به شوروی. پدرم هم آقای سپهبد جهانبانی رو نمیشناخت و اون موقع یه مجله هم چاپ می‌کردم به اسم پیکان نو و خبرهای شوروی رو میداد. من یکیشو گیر آوردم که عکس من روی جلدشه و
زندگی گالینا اولانووا، یکی از بهترین رقصنده های روسیه، توش بود و بعدش هم غیر از همه مسائل دیگه سناتورم بودن و پدرم وقت میره پیش سپهبد جهانی و میگه من یه دختری دارم که از بچگی علاقه داشته به باله و الانم بهش پیشنهاد شده که بره توی باله شهرکل به صورت حرفه‌ای برقصه، ولی آرزوش اینه که بره به اون موقع بهش میگفتیم لنینگراد، سن پیترزبورگ بهش نمیگفتیم. سپهبد سوال میکنه که اسم دخترت چیه؟ میگه که هایده چنگیزیان. میگه که اون باید بره. چطور مگه؟ من رقصشو دیدم. نه بابا. و واقعا دختر با استعدادیه و اون باید بره. تو همون رقصایی که مادام یلنا اجرا میذاشت و اینا دیده بوده شما رو؟ بله. خلاصه بعد از چند روزی سپهبد مالک سفیر ایران بود در کلن شهر اصلی بود و به من زنگ زدن گفتن بیا سفارت خونه و من رفتم اونجا و 3-4 نفر آدم بودن. این سوالای عجیب غریب از من میکردن. فکر میکنم که میخواستن بدونن که آیا من به نوعی به طرف کمونیست تشویق شدم. اصلا متوجه شدن که یه بچه است دنبال آرزوش میخواد بره. خلاصه منو قبول کردن و بعد از چند روز کاغذ اومد که شما اجازه دارین برین به پشت پرده آهنین و اون موقع هنوزم ادامه داره. هر کس که میخواد بره پشت پرده آهنین باید با یه کمپانی به اسم این توریست صحبت بکنه و اونا براش اجازه رو صادر بکنن و من مجبور بودم که برم این توریست. یعنی هم اینور باید مجوز میگرفتید هم تو خود شوروی هم باید تایید میشد تا برید. اونجا رو به من اجازه دادن و من 2 مرتبه بلیت قطار گرفتم و برای اینکه خرجمم بگذره من شروع کرده بودم شبا تو تئاتر شهرکل یا میرقصیدم یا به عنوان سیاه لشکر رو صحنه وای میسادم. مثل تو همون 16-17 سالگی درآمدم برای خودم داشتم. اون موقع یوروی وجود نداشت و مارک بود. من ماهی 300 مارک درآمد داشتم و $80 پول اتاقمون میدادم. درآمد خوبی داشتید پس این حساب داشتم. آره. خلاصه روزی که عازم شوروی شدم تمام دوستای من
چه دوستایی که تو مدرسم بودن، چه دوستایی که با من سیاه لشکر بودن، همشون جمع شده بودن و شلوغ بازی را انداخته بودن. خلاصه ما رو فراموش نکن و این بند و بساطا. و من 3 روز تو قطار بودم تا برسم به مسکو. وقتی که به مسکو رسیدم یه تابلوی دیدم که روش به فارسی نوشته بود هایده چنگیزیان. سفارت فرستاده بود دنبالتون؟ نه، من انتظار داشتم که سفارت فرستاده بود دنبالم، برای اینکه فقط هم به سفارت خبر داده بودم. در حقیقت مهمان من از طرف انجمن فرهنگی ایران شوروی بود و فارسی رو پرفکت صحبت میکرد. نه بابا، روس بود. ولی روس بود و من متوجهش نشدم. اون میدونست که من تو فلان هتل رزرویشن دارم و منو گفت میبره به هتلم و اگر میخوام یه دوشی چیزی بگیرم و منتظر من موند پایین تا منو برد دم سفارت خونه ایران و به دژبان دم در گفتش که آقای میرفندرسکی منتظر شما هستن. اون موقع من سفیر ایران بودن و شما خبر بدین که ایشون تشریف آوردن. وقتی که خبر دارن دیدم در به اندازه کافی واسه من ورود من باز شد. تعجب کردم. به این پسرک جوان پرسیدم، گفتم که شما تشریف نمیارین؟ گفتش اینجا مملکت شماست، خاک پاک ایرانی. اجازه نداشته. من اجازه نداشتم و من اینو نمیدونستم. خلاصه رفتم بالا و با کسانی که در زندگی میکردن، در محیط سفارت زندگی میکردن، آشنا شدم و اتفاقا خانم الهه اونجا بودن و برنامه داشتن توی انجمن ایرانی. خلاصه روز بعدش این آقایی که اسمشو من نمیدونستم، بعدن یاد گرفتم اسمش ولادیمیر بود، اومد دنبالم و منو برد به تمام مسکو رو نشون دادن. حتی برد شب به کاخ کرملین. کاخ کرملین یه دونه اون موقع برای عموم آزاد بود بازدید ازش؟ بله، اونجا سالن داشتن و میتونستیم بلیط بخریم بریم برنامه ها رو تماشا کنیم. منم انقدر بچه بودم که دور تا دور این سالن رو نگاه میکردم و میدیدم که آدمای چشتنگ اونجا بودن. نمیفهمیدم. بعد پرسیدم، گفتم که اینا رئیس جمهورهای مختلفه چیزن شورویان؟ گفت نه اینا. گفتم اینا چینی هن؟ گفتش نه، ما با چینی ها
زیاد رفیق نیستیم. اینا رؤسای ایالت‌های مختلف ما باشن. تاجیکستان و نمیدونم اینا همشون چشتنگ بودن. من از اونجا شروع کردم یه کمی راجع به تاریخ روسیه آشنا شدن. خلاصه بعد از 3 روز که اینور و اونور کاخ کرملین و جاهای مختلفشون به من نشون دادن، روزش بوده که من باید هتلم رو ترک میکردم و میرفتم به لنینگراد یا سن پیترزبورگ. ولی بقیه داستان رو نگفتم. از چیز شروع شد، از فرانسه شروع شد، نامگذاری حرکت های باله و 2-3 تا باله های خیلی مهمی که اونجا به وجود اومد. یه آدمی مثل پتیپا که اسمش پتیپا بود، به دستور پتر کبیر از فرانسه آوردنش به سن پیترزبورگ و نشوندنش کنار چایکوفسکی و تمام بالاهای کلاسیک دنیا رو در حقیقت چایکوفسکی درست کرد برای پتیپا، من جمله دریاچه قو، زیبای خفته و دونکیشوت، چیزای مختلف. و 58 سال رئیس باله سن پیترزبورگ بود. خیلی همه چی رو در اختیارش میذاشتن. ولی در هر صورت مدیرای مختلفی اومدن بعدش و یکی از بالاهایی که خیلی مورد قبول من بود و من 3 دفعه تموم رقصیدمش، هم توی فرانکفورت رقصیدم، هم توی ایران رقصیدمش، هم توی سنت باربارا کالیفرنیا رقصیدمش. اسمش ژیزل بود و هفته گذشته قرار بود راجع به ژیزل صحبت بکنیم توی موزه. خب سوال الان برای من اینه که شما کل میایین توی یه مدرسه رقصی که توی سن پترزبورگ بوده، اسم خاصی داشته اون مدرسه؟ بله، واگانووا. چه ویژگی خاصی داشته که شما دوست داشتید برید اونجا؟ برای اینکه حدود 320 سال از عمرش میگذره و بهترین بالرین‌های دنیا رو اونجا به وجود آورده که یکیش هم کلاس من بود، بارشنیکوف. خب شما میرید توی این مدرسه‌ای که در زمان خودش، این مدرسه از فرانسه زمانی حرکت میکنه که پتر کبیر تصمیم میگیره مسکو رو جایگزین بکنه با سن پیترزبورگ و تمام سن پیترزبورگ طبق نقشه ساخته شده. یعنی تمام چیزایی که در ایران وجود داره، در سن پیترزبورگ وجود داره، تمام خیابونا اسمای
اکثرا آرتیستایی هن که اون خیابون به وجود آوردن. مثلا مدرسه من یه خیابون خیلی طولانی نیستش و جلوش یه بولواره که اون بولوار ملکه کاترین بزرگ با مشروعهاش در کنارش هستن، پشتش تئاتر پوشکینه و بعد خیابون شروع میشه که اسم اون خیابون هم اسم آرشیتکت ایتالیاییه که اون خیابون ساخته. یه طرف تمام این خیابون که به اندازه 2 متر و 10 سانته، پهنای خیابون 2 متر و 10 سانته و ساختمون روبروش هم که بهترین کتاب فروشی شهره، اونم 2 متر و 10 سانته و این مدرسه رو درست میکنه و تمام ونیز شمال بهش میگن. انقدر آب توش رفت و آمد داره. اینه که سوال بر من ایجاد میشه هایده جون، توی مدرسه کن که درس میخوندید شروع کرده بودن رقصای فولکلور رو بهتون آموزش دادن، انواع رقصای معاصر، تاریخچه باله. دوست دارم بدونم تفاوتی که وجود داشت وقتی از کلن اومدید تو لنینگراد یا سن پترزبورگ علاوه آموزشه چی بود؟ تو این مدرسه جدید که حالا یه مدرسه خیلی تخصصیه که خروجیاش عموماً بالرینای معروف می شدن، 320 سال داشته باله آموزش می داده، اونجا روی چه چیزایی داشتن مانور می دادن بهتون؟ ببینین سیستم باله‌ای که در روسیه درس میدادن همون سیستم واگانووا که اسم اون مدرسه هستش. این یه سیستمی به وجود آورد که خیلی دسترسی بهش آسان‌تر بود. چه بابت؟ از لحاظ نوعی که بدن بتونه قبول بکنه. یعنی فشار فیزیکی کمتری رو تحمل میکردید تو حرکات؟ نه چی؟ واقعا نه. ببینین من مجبورم یه سری چیزا رو با دست نشون بدم. وقتی که پاتونو میاریم بالا و خمش میکنیم میبرین به اون زانوتون، وقتی میخوایم بلندش کنین این دست بلند میشه با شما و به بی‌نهایت میرسه، در صورت که در مدرسه های دیگه همون مقداری که دست من رسیده به زانوی من با من کار میکنه، یعنی فشار دیگه ای بهش داده نمیشه. بعدش یعنی میشه گفت یه مدل پیشرفته تر داشتید آموزش میدیدی. بعدش هم من از یه سیستم ایرانی ارمنی آمده بودم به سیستم آلمانی و هیچ اطلاعی نداشتم از این سیستم. ساعت 7 صبح به من کلاس خصوصی میدادن که بتونید اندازه بقیه یاد بگیرید و برسید به سطح اونا. این من فکر میکنم یکی از بزرگترین خواصی بود که من در مدرسه واگانووا داشتم، که
اولا مدرسه که مجانی بود، محل خوابمون مجانی بود. البته منو گذاشته بودن با 2 دختر آلمان شرقی برای اینکه من اون موقع میتونستم آلمانی صحبت کنم، ولی هنوز روسی یاد نگرفته بودم و تونستم با کمک اونا بالاخره روزی 2 ساعتم به من با داستانهای پوشکین به من زبون یاد بدن، به طوری که بتونم گلیم خودم رو از آب در بیارم. چند وقت توی اون مدرسه درس خوندی؟ حدود 3 سال. حدود 3 سال، برای اینکه قبل از اینکه 3 سالم تموم بشه چیز شد. پدرم متاسفانه سرطان گرفت و اون موقع آقای آدمیت، بدون آدمیت، بله، سفیر ایران بودن در مسکو و از من خواستن. من گفتم که من میخوام برم پدرم ببینم. گفت تو که اشکالی نداری و چیز کن، بیا مسکو یه چند روزی پیش ما بمون، بعد بلیتتو تهیه میکنیم که بری تهران. من رفتم. چه سالی بود؟ فکر کنم مثلا 42 باید باشه الان اگه اشتباه نکنم. 42 شمسی میشه 65 میلادی. یا پدرم 64 سالش بود که فوت کرد. در هر صورت آمدم به مسکو، یه چند روزی مهمان آقای آدمیت بودم، بعد روانه تهران شدم و من تنها مسافر ایروفلوت بودم. یه نفر؟ فقط 1 نفر. و وقتی که خلبان هواپیما اعلام کرد که ما وارد خاک ایران شدیم، متوجه شدم که باید یه تغییری اتفاق افتاده باشه. از این پنجره به اون پنجره میدویدم ببینم خاک رنگش تغییر کرده یا نه نکرده. بعد 4-5 سال داشتید برمیگشتید؟ بله. تنها کسی هم بودم که پیاده شدم از هواپیما. مامورین کنترل گمرک اصلا باورشون نمیشد، فکر میکردن که من یه زن خارجی هستم. وقتی که رسیدم و پاسپورتمو نشونشون دادم، به نظرشون اومد که فهمیدن که من ایرانی هستم، خیلی تعجب کردن، پاسپورت منو از من گرفتن. چون شوروی مستقیم اومده بودی؟ بله. اصلا جای دیگه ای نبود که شاید از سوئد میتونستیم بیاین لنینگراد، از اونجا بیاین تهران، ولی جای دیگه ای نبود. حتی از لنینگراد هم پرواز مستقیم نداشتیم، باید میرفتم مسکو، از مسکو سوار میشدم با ایروفلوت. ولی در هر صورت 1 ماهی منو اذیت کردن. هی خونه های مختلف به هم خبر میدادن. خیابون بهار بود، یه در زرد رنگ داشت، یه خونه خالی بود. بازجوییتون میکردن؟ بله، بازجویی میکردن و میخواستن بدونن که آیا من شستشوی مغزی شدم یا نشدم. ولی
آخر سر 1 ماه طول کشید. و تو اون 1 ماه رقص و اینا نه هنوز اصلا صحبتش باز نشد و کاری که بعداً شروع شد توی تلویزیون؟ نه ببینین اون موقع تلویزیون آقای ثابت بود و من قبل از اینکه برم به خارج پیش آقای مهرپویا میرفتم و گیتار یادی میگرفتم. وقتی که برگشتم تهران طبق معمول رفته بودم پیش استادم و ایشونم به من پیشنهاد کردن، گفتن من یه آهنگ دارم میخونم به اسم مرگ قو و یه باله‌ای وجود داره به اسم مرگ قو. این فرق میکنه با دریاچه قو و میتونی این 3-4 دقیقه است. مرگ قو میتونی روی آهنگ من پیاده کنی و من اینو پیاده کردم و در برنامه آقای ثابت اجرا شد. البته اون موقع ضبط کردن وجود نداشت ولی آقای یعنی با گروه مهرپویا توی تلویزیون ثابت اجرا داشتید، شما هم میرقصیدید اون حرکت؟ گروه نبود، فقط صدای آقای مهرپویا بود. تک نفره بود و منو برده بود روی یه صفحه 45 دور و من چرخامو اون رو میکردم. بعد منو آورد روی صحنه که اگر شما موزه تشریف آورده باشین اون عکس‌ها الان توی راپله من هستش. بله. در هر صورت آخر سر پدرم ناراحت شد و گفتش باید بری سراغ آقای سپهبد جهانبانی که من وقت گرفتم رفتم پیش سپهبد و سپهبد جهانبانی خیلی ناراحت شدن از اینکه من 1 ماه تو ایران علافم. گفتم اصلا من پشیمون شدم از اینکه آمدم ایران. بالاخره این توی پرونده من میمونه و نمیخوام این درد سر داشته باشم. در هر صورت ایران مملکت منه. و خلاصه فرداش پاسپورت منو پس آوردن. برگشتید لنینگراد دوباره؟ من برگشتم به لنینگراد برای اینکه باید امتحانم رو میدادم و یاد آقای بولندر افتادم، رئیس بالای کلن، و پیشنهادی که به من کرده بود که بیایی تو کمپانی رقص کل. و من حالا یه چیزی هم تو پرانتز توضیح بدم که شهرهای مختلف وقتی میگیم کمپانی رقص منظورمون گروه رقص مخصوص اون شهره که هم شهرهای مختلف داره هم کشورهای مختلف داره. این هم میخواید شما یه ذره توضیح تکمیلی بدید که کسایی که دارن میبینن میشنون نمیدونن یه ذره آگاهی پیدا کنن که چقدر مهمه برای اون شهر، برای این کشور وقتی داریم در مورد کمپانی رقص صحبت میکنیم. کلن تنها شهری بود که هر سال 2 هفته تمام بهترین معلمای دنیا رو می آورد و اونجا درس می دادن. یعنی آدمای مثل بهترین سولیستای نیویورک سیتی باله می آمدن و اونجا درس می دادن و بهترین معلمای دانمارکی، برای اینکه دانمارک هم یکی از
مملکتایی است که بالش خیلی قویه، می آوردن اونجا. بهترین معلمای جاز رو می آوردن و به خاطر اینکه سالن‌های خیلی بزرگ داشتیم، همونطوری که قبلا گفتم این مدرسه ورزشی بوده و مثلا توش میتونستن فوتبال بازی کنن. از این جهت مهمترین شهر بود برای اجرای کلاس‌های مختلف. ما یکی از بهترین معلمای رقص اسپانیولی رو داشتیم، خوزه اودائتا، که خیلی معروف بود و حتی چند تا باله هم درست کرده بود برای کمپانی باله شهر کلن. اینی که اسم خیلی بالایی داشت. مثلا اسم باله شهر برلین به خاطر قسمت شدنش، شرقی و غربی بودنش، شرقی و غربی بودنش زیاد اهمیتی نداشت، یا اسم هامبورگ آنقدر اسم رسمی نداشت، ولی کلن یکی از بهترین بالاهای شهر کلن داشت. حالا شما یه دختر 21-22 ساله ایرانی دعوت شدی به اینکه من نامه نوشتم برای اینکه مطمئن نبودم، الان نزدیک 3 سال گذشته بود، که آیا تاد بولندر سولیست، یکی از سولیستای نیویورک سیتی باله، منو یادشه یا نه. براش نامه نوشتم که آیا منو یادت میاد، من فلانی هستم که شما رو ترک کردم رفتم به لنینگراد، و جواب ناممو داد که من تو رو خوب یادمه و آیا کسی رو داری در کلن که من قرار داده تو رو بدم بهش. منم برادرم در کلن بود، این وسط درسش رو تموم کرده بود و در بیمارستان بنزبرگ نزدیکی کلن کار میکرد. قرارداد برای من آمد، اینه که من واقعا 3 سال کامل نموندم و حتی میخواستم دوره معلمی رو. با اون سن و سال میتونستی توی مدرسه بگذرونید؟ آره و چیز بود، من مثلا 21 سالم بود و میخواستم که دوره معلمی رو تموم کنم. یه مقداری کلاساش رو دیده بودم، هفته 2 روز بود و دیگه از خیر اون گذشتم. گفتم نمیخوام، به اندازه کافی از سر تمرینات یاد گرفتم. برگشتم به کلن و از اونجا رفتم به فرانکفورت. کلنم نموندی؟ نه، از اونجا رفتم به فرانکفورت و یه خونه خیلی ساده مال شهرداری بود گرفتم با پارتی بازی، و بعدشم یه خونه نزدیکی فرانکفورت گرفتم که اونجا موندم. چی شد که بعداً برگشتید ایران و شروع کردید توی باله های ایرانی رقصیدن،
توی تلویزیون؟ وقتی که ایرانو ترک کردم واقعا فکر نمی کردم که ایران یه روزی صاحب اپرا هاوس میشه و توش برنامه‌های کلاسیک اجرا میشه. رودکی ساخته نشده بود اون زمان؟ نه من وقتی آمدم ایران معمولاً میرفتم سراغ آقای پربود که با ایشون صحبت کنم و به من گفتن که تو یه روزی برمیگردی ایران. خب نه چی شد از فرانکفورت برگشتید ایران؟ از فرانکفورت برگشتم ایران بعد از اینکه هر دفعه اومدم ایران آقای پربود به من گفتن که ما بهت احتیاج داریم. برای چه کاری؟ برای اینکه سولیست یعنی تک رقصنده. سولیست بالای زن ایرانی نداریم، همیشه از خارج وارد میکنیم. اون زمان شما توی کمپانی رقص فرانکفورت به عنوان سولیست داشتید کار میکردید؟ سولیست داشتم کار میکردم اما نه به عنوان سولیست اول. آها، این فرق میکنه. بله. اتوال و رنگ ها فرق داره. آره. تجربیات مهمه، نقشای اصلی که میخوان بدن اونطوری تقسیم میکنن. و یک بارم بلند شدیم با یکی دو تا رقصنده ایرانی که اون موقع توی فرانکفورت کار نمی کردن، آمدیم ایران و یه برنامه رو اجرا کردیم. چه برنامه ای بود خاطرتون هم؟ نه اسمش توی کتابم نوشته شده. چی شد که توی ایران به عنوان یه بالرین شناخته شدید؟ سر کدوم یکی از نمایش‌ها این اتفاق افتاد؟ فکر میکنم سر همین دعوتایی که توی ایران شدم، به خاطر اینکه هر دفعه آقای پربود پافشاری میکرد که من حتما برگردم ایران برای اینکه ما احتیاج به رقصنده اول داریم و اولین برنامه رقصی که من کردم فندق شکن بود که رول اول رو رقصیدم. بعد یواش یواش فواره های باغچه سرا بود، اثر پوشکین، ژیزل بود که جزو اولین باله‌های بود که در فرانسه به وجود اومده بود. بعد نظر من اصولاً راجع به بالای ایران زیاد خوب نبود. من فکر میکردم که یه بالای ایرانی باید یه شخصیت به خصوص داشته باشه. از چه بابت؟ از همون بابت کاراکتر که میگفتید کلاسای کاراکتر میگذارن؟ نه ببینین ما داشتیم به زور زحمت داشتیم رومئو و ژولیت رو اجرا میکردیم و من فکر میکردم که رومئو و ژولیت یه بالای بزرگه، لااقل 60 نفر آدم توش میرقصن. این 60 نفر آدم باید از یه مدرسه در بیان و یک تیپ ادویکیشن داشته باشن، ولی ما نداشتیم. هر کدومون از هر چمنی یک ترانه بودیم و داشتیم به زور خودمون رو جور میکردیم. یا همه ایرانی بودن؟ نه متاسفانه. تازه همه هم ایرانی نبودن. تمام
ایرانی نبودن و یه خانومی در انگلستان از دوستان رؤسای سابق تالار رودکی بودن و ایشون هر کسی رو توی انگلیس کار پیدا نمی‌کرد میفرستادش به ایران. نه خنده‌دار نبود، واقعا خجالت آور بود. هر کسی رو کار پیدا نمی‌کردن. من یه سوالی، مسئولیت اینو بهش داده بودن که بیاد یه کمپانی رقصی برای رودکی درست کنه، یک گروهی رو جمع کنه از رقصنده‌ها؟ نه از دوستان خانم آقای احمدزاده بودن. خانم آقای احمدزاده که ریاست کمپانی رو داشتن با این خانم خیلی دوست بودن و این خانم هم بهش خوش میگذشت وقتی میآمد ایران و هر کسی رو که توی رولاش جا نمیشد یه جوری یه جای جا میدادن. مثلا من بعد از 6 ماه به خاطر تغییر عقیده‌ای که داشتم با گروه باله، برای اینکه هم عقیده با رؤسای گروه نبودم، میگفتم که تا ما لیلی و مجنون رو داریم چه لزومی داره که یک رومئو و ژولیت دست دهم استفاده بکنیم وقتی ما شیرین و فرهاد رو داریم. میتونیم از این برنامه ها استفاده بکنیم. هم رول کاراکتر ایرونی بودنش رو به وجود می آورد، هم بالاهای 60 نفره 70 نفره رو لازم نداشت. بالاهای خیلی کوچکتری رو میتونستیم به وسیله اون بالاها استفاده بکنیم. خلاصه بالای بیژن و منیژم تو همون دسته قرار میگیره؟ بالای بیژن و منیژه روی اصرار و التماس من بود، برای اینکه واقعا خانم آقای احمدزاده یواش یواش سن خودشونو کرده بودن و به اندازه کافی هم توی این دوره ها باقی مونده بودن و واقعا مجبور بودن که صحنه رو ترک بکنن و حتی سر یکی از برنامه‌هایی که شد شاه ایران از من سوال کردن بالاخره اومدی که بمونی؟ گفتم دارم سعی میکنم. گفت چیه اشکاله؟ گفتم بالای ما کاراکتر نداره، ما بالایمون باید کاراکتر داشته باشه و این کاراکتر نیستش وقتی ما داریم دریاچه قوی دست دهم و اینجور بالاها رو داریم اجرا میکنیم. در هر صورت دفعه سوم که من آمدم ایران، یکی از کسانی که با ماها اومده بود ایران به اسم بیژن کلانتری، اون مونده بود، قبول کرده بود پیشنهاد آقای رقصنده بود بیژن ها؟ بیژنم بله رقصنده بود، پیشنهادشو به عنوان معلم قبول کرده بود
و توی مؤسسه هنرستان عالی موسیقی درس میداد. دفعه سومی که آمدم ایران، آقای پربود از من خواهش کردن که ما به وجودت احتیاج داریم و من با وجود اینکه وسط سالم بود برگشتم ایران، برگشتم فرانکفورت و اونجا بازنشسته کردم خودمو و گفتم دارم میرم ایران. ولی اونقدر صبر کردم تا همه رولای منو یاد بگیرن و برگشتم ایران. شما وقتی برمیگردید ایران یه سری پروژه‌های خیلی جدی نه تنها تو تهران، تو کل ایران اتفاق میفته. تلاش میکنید که باله رو کل ایران معرفی کنید. برای همین سراغ قصه هایی که قصه های ایرانی هستن میرید. در مورد اونا چی برامون دارید بگید؟ چی تو ذهنتون هست؟ ببینین از لحاظ موسیقی آقای دهلوی خیلی بارز بودن واسه اون. لباسهای خانم هومان پرتویی واقعا بارز بودن. صحنه آخر که عروسی بیژن و منیژه است واقعا زیبا بودن. یعنی آقای حاج سید قربانی که طراح لباسها و دکورها بودن واقعا زحمت کشیده بودن. اما از لحاظ رقصها متاسفانه اونچنان قوی نبودن که بتونه تمام داستان بیژن و منیژه رو تعریف بکنه. باله بیژن و منیژه طراحی میشه، به بهترین نحو ممکن اجرا میشه، اجرای صحنه‌ای میره، اجرای تلویزیونی میره، تور میذاره دور تا دور ایران میچرخه. رسیدیم به سال 54. بعد اون چه اتفاقی میفته؟ شما مشغول به چه کاری میشید؟ اون زمانی که میرید امریکا یا دیرتر میرید امریکا؟ من با کسی که قبلا میرقصیدم مشغول صحبت شدم که یه همچین ایده ای من دارم و چون از سن رقصیدن گذشته بود ازش و فقط میتونست مدیریت بکنه، بهش پیشنهاد کردم که ما این دوتا زن و شوهر رو بذاریم کنار، تو با این همه ایده های من که کاراکتر ایرونی داشته باشه موافقی؟ و احساس موافقت کردم توش. ولی اولین باله‌ای که رو صحنه رفت باله ژیزل بود که از زمان پتیپا. خب چیکار کردید؟ یعنی من با این دوستتون چه کاری انجام دادید؟ آوردمش ایران، رئیس کمپانی باله ایرانیش کردم. من نمیخواستم جایگزین باشم. من هنوز جوان بودم. جایگزین چی باشید؟
خانم آقای احمدزاده باشم. میدونین همه میگفتن که خب تو بشو، ولی من نمیخواستم. من میخواستم برقصم. هنوز عشق به رقص وجود داشت، ولی ایده های مختلف توی کلم بود. چند سالتون بود اون موقع هایده جون؟ 30 و شاید 1-2 سال. یعنی بهتون پیشنهاد میدادن دیگران که بیایید ریاست کمپانی رقص باله رو به عهده بگیرید؟ آره، ولی من حوصله کاغذ بازی نداشتم. شما دلتون میخواست برقصید، دلتون میخواست تو نقشای ایرانی تازه برقصید. و اولین باله ژیزل بود که از زمان پتیپا از فرانسه اومده بود این ور دنیا و مدت ها صبر کردیم ببینیم باله دوم چی میشه. باله دوم اومدن اعلام کردن که باله زیبای خفته است که بازم از باله های چایکوفسکی و پتیپا بوده و این حدود کم کم 60 سالش بود میگذشت و کسی که اجرا کنندش بود آقایی بود به اسم پاپا، یعنی تو دنیا به اسم پاپا معروف بود، اینقدر سنش بالا بود و اینو با کمال احترام برداشتن آوردن ایران به عنوان سولویست؟ نه، به عنوان کسی که طراحی رو بکنه. به عنوان کوریوگرافر. اونجا من دیگه نمیتونستم تحمل کنم، رفتم و وارد اتاق این آقای پورفرخ شدم و آقای پورفرخ همون آدمی بودن که به پیشنهاد خود شما برگشت ایران؟ آره. گفتم که این قولاریس که دادی باله 50-60 ساله، باله ژیزل که این همه سال ازش گذشته، خلاصه اونم خوشش نیومد از اینکه من دارم تو کارش دخالت میکنم. خیلی به دشواری با من صحبت کرد و من حتی توی رختکنم نرفتم که لباسای خودم رو جمع بکنم. بعدن از یکی از دوستام خواستم که لباسای منو بیاره، که بعدش به پیشنهاد پروانه اعتمادی که نقاش خیلی معروف ایران بود به من گفتش که برو پیش آقای پلبود بگو که من میخوام یه باله درست کنم به اسم فرح، یه شو. و من گفتم که نه، نمیتونم. من 20 دقیقه روزا با آینم کار دارم، دندونم رو بشورم، نمیدونم صورتم رو کمی میکاپ بکنم و این برداشت. توی این 20 دقیقه میخوام خودم رو شناسایی بکنم. من به خاطر اسم در کردن نمیرم یه دونه باله به اسم فرح درست کنم و این نمیشه. بعد هم زمان داشت مرکزی
در نیاوران افتتاح میشد به عنوان مرکز فرهنگی ملک فرح، فرهنگسرای نیاوران. فرهنگسرای نیاوران، و روبروی کار. مجسمه هاش آماده شده بود. سالن نمایش درست شده بود. و نمایشش از اون زیر تازه میرفته تا کاخ. آره. بعد من رفتم اونجا پیش آقایی به اسم شیروانلو و مدیریت و مجموعه رو داشتم. آره، و پیشنهاد ایده گروه بالر رو به وجود آوردم و گفتش که ایده خیلی خوبیه. چه سالی بودش؟ 56. اون موقع هم آقای دکتر مجیدی رئیس فرهنگسرای نیاوران بودن و من تمام ایده های خودمو با یه گروه باله با کاراکتر ایرانی اینا رو نوشتم و رفت زیر دست آقای مجیدی. هایده جون خاطرت هست چه ایده ای رو داشتی؟ دنبال این بودی که چه نمایشایی رو روی صحنه ببری؟ چون اشاره داشتی که قصه های ایرانی، شخصیت های ایرانی، حتی رقصنده های ایرانی. رقصنده های ایرانی نمیخواستم، برای اینکه برای گفتی یه مدرسه ای را میافتاد که هممون یه جا درس خونده باشیم، همه مشابه هم برقصیم، یه دست باشه. نه رقصنده های باله از زمین تا آسمون فرق میکنن. نمیتونی رقصنده های باله رو یکی بکنیم. چرا؟ برای اون باید تکنیک باله رو یاد بدم. نمیتونی تکنیک باله، مثلا تو نیمه پنجه داری که خیلی چیزا توی این داستان اتفاق میافته، بعد کاملا نیمه پنجه داری که این باید مثل سنگ باشه. وقتی تو میچرخی این تکون نخوره. نمیتونیم با رقصای دیگه، رقص چوبی، این چیزا قاطیش بکنی. یکیش دیگه زانویست که واقعا قدرت استقامت داشته باشه، وسط چرخ خم نشه. میدونی؟ مثلا من سوال میکردم از شاگردام، یه دونه گربه میخواد بپره روی درخت یا روی دیوار، چی کار میکنه؟ هر کدوم از شاگردای من یه چیزی میگفتن. آخر سرم جواب صحیح نمیگرفتم. گربه قبل از پریدنش خم میشه. وقتی میپره توی هوا کاملا خودشو میکشه. وقتی که به مقصدش میرسه چی کار میکنه؟ 2 مرتبه وقتی که میخواد فرود بیاد دوباره خودشو جمع میکنه. فرود میاد 2 مرتبه خودشو جمع میکنه، بعد شروع میکنه خودش تکون دادن و راه رفتن.
این چیز خیلی عادیه. ببین الانه این مرکز پاس، تو نمیتونی به طرف داخل نشونش بدی، این کجه، تو باید به طرف بیرون نشونش بدی. میدونی چیزای کوچولوه. برای همین میگی که نباید همه عین هم باشن، باید آدمای متفاوت از جاهای متفاوت دور هم جمع میکردی. رقصنده ها قرار بوده چی باشن؟ چون اشاره داشتید که داستانهای ایرانی تو ذهنتون بود براش باشه. آره. برای رقصنده ها چه کار کردید؟ رقصنده ها هم ایرانی؟ برای رقصنده ها لازم بود که تحصیلات بالای کلاسیک داشته باشن. نمیتونستی بدون تحصیلات بالای کلاسیک رقصنده ها رو بفرستی روی صحنه. چی کار کردید؟ اولش آرزوم بود که یه شعبه از بالای واگانووا رو در تهران ایجاد کنم با اون سیستم، ولی خیلی منو ترسوندن و گفتن که زیاد با حتی رفتن دیدن سفیر روسیه و خیلی منو ترسوندن که اینا دنبالشون میرن ببینن با کی رفت و آمد میکنن و این بند و وسطا، بهتره از این کار فراموش کنی. من قانع شدم که برم انگلیس و با رئیس کمپانی رویال بالرم میشناختم و با اون صحبت کنم، برای اینکه خیلی واضح بود هیچ پدر مادر ایرانی حاضر نیست بچه 6-7 سالش رو بدون کسی بفرسته انگلیس برای اینکه مدرسه باله بره. این سراغ مادام یلنا نرفتید؟ نه، مادام یلنا اون چیزو نداشت، سواده رو نداشت. اون سواده رو نداشت. برای همین تکیه داشتید که کسی که حتما بالای کلاسیک آموزش آره باشن. دقیقا. و تهران شلوغی ها شروع شده بود، شلوغی انقلاب. شلوغی های علا. بله. و من راهی انگلستان شدم. سر جان فیلد، کسی که رئیس بالای رویال باله بود و منم رقصیدنم و دیده بود توی بالای لابایادر و خیلی استقبال کرد. گفتم من در حال باز کردن یه مدرسه باله هستم و اونجا رو میخوام وابسته بکنم به رویال باله انگلستان. یعنی همزمان با کمپانی رقص دوم شما تو ذهنتون این بود که یه مدرسه رقص هم راه اندازی کنید؟ بله، میخواستم یه مدرسه رقصم باز کنم که توی ویلای توی قیطریه رو پیدا کردم که از توش
2 سالن در می آوردم و یه معلم انگلیسی داشتم که هم خودم درس می دادم و نامش توی موزه هستش. کسی که 8 ماه یک بار قرار بیاد و از شاگردای من در تهران امتحان بکنه و اگر از عهده امتحان دادن برمیان بهشون سرتیفیکیتی بده، جوازی بده که اینا تا این کلاس پیشرفت کردن. بعد 6 ماه دوم 2 مرتبه بیان تعیین سطح بگیره ازشون. آره. دنبال این بودید که بچه‌هایی که دارید آموزش میدید رو ببرید توی کمپانی برای خود کمپانی برقصن؟ بله. و مدت طولانی لازم داشت. که انقلاب شد متاسفانه نشد. واقعا 8 سال طول میکشید. از بچگی تا بزرگسالی بیارید؟ بله بیاریم. تو ذهنتون این بود که توی کمپانی دوم چه نمایشایی کار کنید؟ چه داستانهایی رو تبدیل به باله کنید؟ داستانها زیادن. چون اشاره داشتید که دنبال این بودم که قصه های ایرانی رو آدم بیان باله ببینن، برام سواله. اکثر داستانهای فردوسی رو میشه باله کرد. اکثر داستانهای فردوسی رو میشه باله کرد. چون ذات اساطیری داره، از اون بابت دارید؟ بله. هنوز مثل دوران کودکیتون درگیر شعر بودید؟ توی 30 و چند سالگی که به همچین چیزی فکر میکردید؟ آره. برام مهم بود که فارسی یادم نره و بتونم به راحتی بنویسم، حتی تا یه حدودی. چجوری میخواستید یه داستان اساطیری ایرانی رو تبدیل به باله کنید؟ خاطرتون ها؟ طراحی حرکت ها رو میخواستید انجام بدی؟ یا فقط تم داستان و اتفاقی که میافتاد رو میخواستید اون شکلی به تصویر بکشید؟ تم داستان و اتفاقو. آیا ممکنه ما بتونیم مثلا رقصای محلی رو هم با باله ترکیب کنیم؟ نه. چرا نمیشه؟ برای اینکه اکثر رقصای محلیمون به تکنیک باله ربطی نداره. مثلا یه آقای رو دیدم داشت سعی میکرد فقط شونه‌شو داشت تکون میداد. این بیشتر از این چیزا لازم داره. ما باید تکنیک باله کلاسیکو بشناسیم. متوجه شدم. مدرسه رو راه اندازی کردید به این امید که شاگردایی پرورش بدید، مستقیم بیارید توی کمپانی. یه همکاری هم با مدرسه واگانووا رویال باله داشته باشه. رویال باله انگلستان داشته باشید. بعد انقلاب شد. اولین روزای شلوغی رو من وسط لندن دیدم. اونور بودید؟ بله. داشتی چی کار میکردید اونجا؟ همین تفاهم نامه رفته بودید یا کارهای دیگه برای میکردید؟ تفاهم نامه رفته بودم و 4 تا رقصنده از تالار رودکی دنبال من آمده بودن به فرهنگ سرای نیاوران و من احتیاج به رقصنده بیشتر داشتم. باید توی لندن امتحان میذاشتم، یه چند تا رقصنده رو
انتخاب میکردم، بعدش هم میرفتم نیویورک، اونجا یه امتحان دیگه میذاشتم و حتی نیویورک من بلیتاشونو به ایران بهشون دادم. یعنی رفتی نیویورک حتی انتخابم کردی؟ آره. خیلی کارو سری پیش بردید، یعنی از 56 که کمپانی دوم راه انداختید به سرعت هم رقصنده‌شون رو دیگه جذب کردن، هم مدرسه رو راه اندازی کردن. بله. و زمین رقص خیلی زمین سختیه، باید چوب بلوط باشه. حتما باید چوب بلوط باشه. حتما باید چوب بلوط باشه و تا این خطا رو نداشته باشه، همشون به هم چسبیده باشن و بعد از زمین لااقل 5 سانتی متر فاصله داشته باشه. زیرسازی داشته باشه یعنی؟ بله. میتونید اینا رو توی مدرسه داشتید آماده میکردید؟ بله. تخت سلا گرفته بودم و روش تیکه های لاستیک با فاصله 1 متر زده بودم که اینا رو بر میگردوندیم و بعد روش چوب بلوط میامد، اینا باید تو هم میرفتن و خطشون یکی نبود، اینا باید اینقدر فاصله داشتن و از کناره های دیوار لااقل 5 سانتی متر فاصله داشتن، برای اینکه چوب یه موجود زنده است و انقباض و انبساط داره و برای اینکه جلوگیری بکنیم انقدر فاصله میذاشتیم و روشو یه چوب میزدیم که به هیچ جا وصل نبود، فقط به دیوار روبرو وصل بود که این بتونه انقباض و انبساط خودشو داشته باشه و این چوبا در ایران گیر نمی آمد. اونا رو هم توی انگلیس میخواستید بگیرید؟ نه، اونا رو تو ترکیه سفارش دادیم که بتونیم مادین نرینه داشته باشه، یعنی اینا بتونن چفت بشن تو هم دیگه. بعد خیلی داستان طولانی داشت، برای اینکه باید ساب میزدیمش یکسان میشه. خلاصه این همه زحمت کشیدید، آخرش چی شد؟ یعنی مدرسه راه اندازی شد، کمپانی رقص راه اندازی شد؟ مدرسه راه اندازی شد. من هنوز آمریکا بودم در پی گرفتن رقصنده هایی که 3 ماه بعد قرار بود بیان ایران و آمدن، ولی دیگه موقعیتی شده بود که رقص ممنوع شده بود. شاه رفته بود. شاه رفته بهمن رو رد کرده بودی؟ بله، شاه رفته بود و من نامه نوشتم برای آیندگان و کپیش برای آقای بازرگان که این از بین رفتن این هنر که در پایه یک دکتر
میخواد لازمش اینه که 8 سال 9 سال دیگه بتونیم آموزش ببینیم و نامه هم چاپ شد روز 11 فروردین، ولی در هر صورت کسی محل نذاشت و اکثر رقصنده ها برگشتن، بلیتاشون دستشون بود، برگشتن. فقط یکی دوتا رقصنده های مصری باقی موندن، اونا وفادارترین بودن، ولی اونا بالاخره باید برمیگشتن. بعد چی کار کردید شما؟ حالا رقصم دیگه ممنوع شده، مدرسه هم قاعدتا نمیتونی داشته باشید. نه، مدرسه رو بستم به خاطر اینکه پدر مادرها خیلی میترسیدن. انقلاب که رد شده بود، الان 58 مگه نیست؟ چرا؟ ولی اسم مدرسه بود هنرستان باله هایده چنگیزیان و باله براشون ترسناک بود. این حتی کلمه باله هم منشوری شده بود؟ بله. اوه. و میترسیدن بچه هاشونو بیارن. اینی که مجبور شدم مدرسه رو پس بدم با وجود تمام کاری که رو زمینش انجام داده بودیم و به صاحبش پس بدم و راه دیگه نمونده بود غیر از ترک ایران. رفتید امریکا؟ این دفعه اول رفتم اروپا برای اینکه برادرام اونجا بودن، بعد رفتم آمریکا که برای اینکه بدنم رو تو فرم بیارم، 2 مرتبه مدتی تو فرم نبود، رفتم یه کلاسه که یه آقای درس میداد که خیلی آقای محترمی بود و توی باله مونتکارلوی قدیم کار کرده بود. در هر صورت اون 5 دقیقه بعد از این که من کار کردم اومد سراغ من، گفتش که تو مدرسه روسی رو تموم کردی. اما مدل رقصیدن تو فهمیده بود. آره. گفتم بله. و یه پسرخونده داشت که بعداً پسرخونده‌ش هم با من رقصید. اولین کنسرتمو 11 ماه بعد از ورودم به لس آنجلس گذاشتم. همون سال 79 رفتید یا سال 80؟ 80. یعنی حتی 1 سال هم موندید؟ آره. تا بتونید حداقل مدرسه رو دایر رو نگه دارید. ولی نمیتونستم برای اینکه اصلا بچه ها رو میترسوندن. بعضی از مادرها شنیده بودن که آقا گفته گوشتای یخزده حرامه. تمام چیزشونو کنده بودن که گوشتای یخزده شونو چالو بکنن. چه فضای عجیبی. خب 11 ماه بعد از اینکه وارد امریکا شدید اولین اجراتون رو روی صحنه گذاشتید. آره. دوباره هایده چنگیزیانی که با آرزوهای بزرگ برای اینکه حالا بیاد یه باله ایرانی داشته باشه، مدرسه‌ای رو ساخته باشه، حالا رفته به عنوان رقصنده توی کشور دیگه. اول یه روزی که رفتم اون کلاس به خصوص که خودم کار بکنم، دیدم که پسرش اومد به من گفتش میتونی امروز
درس بدی؟ گفتم چرا؟ گفتش پدرم دیروز مریض شده. یه دامن اسکاتلندی پوشیده بودم، با همون شروع کردم درس دادن. یه چشمای یه خانومی هی گرتر و گرتر می شد و اینا. توی آنتراکت اومد از من پرسید کجایی هستی؟ گفتم ایرانیم. هنوز گروگان ها گروگانگیری سفارت. آره، هنوز گروگان ها گرفتار بودن و باورش نمیشد که یه ایرانی، بعد که داستان شنید من روسیه بودم و سولیست اول بودم و این بند و وسطا، خیلی اظهار آشنایی کرد. دلش میخواست با من یه قهوه بخوره و این بند و وسطا. بعد معلوم شد که این خانم وکیل هنریه و واسه چند تا شهر برنامه ها رو انتخاب میکنه و به من گفتش که تا به حال راجع به سانتا باربارا شنیدی؟ گفتم که بله، شهر قشنگی و این بند و وسطا. گفتش که من اونجا خوب آشنا دارم، میل داری اونجا برقصی؟ گفتم که آره خیلی میل دارم. گفت برنامه بعدیمون ژیزله، همون برنامه‌ای که من 3 بار هم توی لس آنجلس رقصیده بودم، هم توی تهران رقصیده بودم، هم توی سانتا باربارا رقصیده بودم. خلاصه کارهای ادورتایزینگ منو به عهده گرفت. مدیر برنامه‌تون شد یعنی؟ آره، من اصلاً و ابداً خبری از ادورتایزینگ نداشتم. یعنی 3 تا مملکتی زندگی کرده بودم که هیچ کس لزومی نداشت برای خودش آگهی بده. درست برعکس آمریکا که همه باید برای خودشون تبلیغ بکنن، اصلاً احتیاجی نداشت. همه کار به عهده شما بود. یعنی حتی تئاتر رو اجاره کردن به عهده شما بود. حتی خانومی که از دم در شما رو به سر جاتون میبره، نشون میده کجا باید بشینین، به عهده شما بود. حتی پارکینگ منی که توی پارکینگ قدم میزنه که ماشین کسی رو ندزدن، به عهده شما بود. حتی یه چراغ اضافه اگر لازم داشتین باید خودتون میپرداختین. حتی ساندویچ فروشی رو که ما انتخاب کرده بودیم آمده بود دم در، باید می آمدن بیرون ساندویچ می خریدن، شما پولشو می دادید. یعنی یه دنیای کاملا متفاوتی بود، در صورتی که شما نه در ایران، نه در آلمان، نه در شوروی احتیاجی نداشتین که خودتون راجع به خودتون آگهی بدین. اگر قرار بشه آگهی بدین در شوروی، از طرف دولت داده میشد. میدونین؟
ولی رفتید سانتا باربارا با این دوست تازه‌ای که آشنا شده بودید شروع کردید فعالیت کردن اونجا؟ بله. از همه مهمتر ژیزل بود که رقصیدم و خیلی هم کردیت خوب گرفتم. بعد فکر کردم که ژیزل رو بیارم به لس آنجلس با تمام گروه، یعنی با هم گروهی که توی سانتا باربارا باشون. سانتا باربارا یعنی از پول مسافرتشون، اتوبوسشون، هتلی که میرفتن، همه این چیزا رو من باید از جیب خودم میدادم و خیلی عجیبه اینه که من حدود $5,000 اون سر اون برنامه در آوردم، با وجود اینکه همه چیزو از جیب خودم پرداخته بودم. ولی تهیه کننده خود برنامه هم خودتون شدید؟ خودم نبودم، سانی بود، همون خانومی که میگم وکیل بود. چند تا برنامه‌های مختلف تهیه کرد که یکیش رادیویی بود، یکیش تلویزیونی بود که من میرفتم داخل یه رستورانی میوزیک سنتری و یه آقایی که گوینده فراوون داشت به حرفاش گوش میکردن، با من ناهار میخورد و من داشتم داستان زندگی خودم رو تعریف میکردم و اون سوالات رو برقرار میکرد و این اکثر بلیطا رو من خودم احساس میکردم که ایرونیا خواهند خرید، ولی بعدن که متوجه شدم یک کمپانی بود که قرار بود بلیطا رو برای من بفروشه، اکثر بلیطا رو آمریکایی‌ها خریده بودن و حتی کسی که کریتیک می نوشت برای برنامه‌های من نماینده لس آنجلس تایمز بود و کریتیک فوق‌العاده‌ای نوشت برای من. سال 3 اول بودید؟ بله. بله. شما بعد از اینکه شروع کردید توی سانتا باربارا رقصیدن، اجراهای مختلف رفتن توی شهرهای مختلف، بعدش چیکار کردید؟ بعدش که بخالی اتفاقاتی که در آمریکا میتونه بیفته، یعنی کمپانی باله ورشکسته میشه. خب هیچ جای دیگه دنیا یک کمپانی باله محاله ورشکسته بشه. کمپانی باله سانتا باربارا ورشکسته شد. چیکار کردین؟ اومدم یه مغازه داشتم که اسمش هم آرابسک بود. آرابسک هم یه حرکتی تو بالا است. برای اولین بار فکر میکنم همه تعجب میکردن، مغازه آرابسک رو فروختم. یعنی برای اولین بار در آمریکا پیش فروش میگن، یه اسم به خصوصی داره توی ایران، مزایده گذاشتید هر کی قیمت بالاتری میخواست بخره. آره یه همچین چیزی. یه کمپانی اسپانیولی خرید. با اون رفتم مدرسه‌مو توی
لس آنجلس باز کردم. مدرسه چی؟ مدرسه باله. باله دوباره 2 مرتبه باله. دوباره کاری که میخواستید تو ایران آره. انجام بدید و حالا رفتید توی کشور جدید. آره. خلاصه داستان از کلم نمیافتاد دیگه. برای چی رفتید دوباره سمت این که مدرسه بزنید؟ برای اینکه فکر میکردم که در لس آنجلس به خصوص کمپانی باله ندارن. دومین شهر بزرگ واقعا ندارن؟ لس آنجلس آمریکاست. نه. بعد تو ذهنتون این بود همون داستانهای اساطیری و فولکلور ایرانی و دوباره؟ دقیقاً. و اکثر رقصنده هایی که توی لس آنجلسن دارن از یه راه دیگه پول زندگیشونو در میارن. یا عشقشون رقصه ولی پولشونو میرن دم در وای میستن ماتیک میفروشن مثلا، یا لوازم آرایش میفروشن. حاضرن حتی یه پول دستی بدن برای اینکه یه کلاس واقعی بگیرن. و من میدونستم که یه همچین رقصنده های وجود دارن و من میتونم با استودیویی که دارم، استودیومم توی یک سالن خیلی بزرگی بود، خیلی هم اجارش سخت بود برام پرداختنش. اونجا رو تبدیل بکنم به سالن اجرای برنامه ها. تو خود مدرسه حتی آره. اجرا رو بذارید. آره. حدود که هم هزینه هاتون کاهش پیدا کنه. آره. هم درآمدتون افزایش هم 200 متر بزرگیش بود. 200 متر بزرگیش بود. چرا دغدغه اینو داشتید حالا توی یه کشور جدید دوباره همون ایده‌ای که تو ایران داشتید رو اجرایی کنید؟ برای اینکه اسمش خودش رو بیان میکرد. یعنی چی؟ Based on Persian stories or چیزایی که مثل سفرنامه های ایران. چرا باید براتون مهمی بوده که خارجی ها به اندازه کافی وجود داشتن؟ من در قدرت رقابت. داریم میگه ارزششو چون داشته؟ آره. دلتون میسوخته به خاطر اینکه فقط ما بدونیم. آره. هم بدونه. آره. اینا چیزن دیگه. این برنمیگرده به همون نکته کودکیتون که گفتید به خانواده‌ای بودیم که شعر جاری بوده، رقص جاری بوده، موسیقی جاری چرا بوده؟ برام جالب بود میکسر همه چی با هم دیگه. من یادم روز اولی که با آلمان رسیدم برادرم اتاقش خودشو به من و پدرم داد. یه دونه صفحه 45 دور داشتم که تو خونه برادرم پیدا کردم. وقتی که گذاشتمش از خوشحالی داشتم میمردم. صفحه منیر وکیلی بود که در پاریس جایزه اولو گرفته بود و از صبح تا شب میتونستم گوش بکنمش. یعنی حتی تو ذهنتون این بودش باله‌ها با موسیقی ایرانی باشه؟ اگر میتونست. آره. چقدر جالب میتونست باشه.
حتی انوشیروان روحانی یا اردشیر روحانی بالاخره یه چیزایی که تم ایرونی داشتن می ساختن، میدونی؟ ولی در هر صورت من داخل یک محبتی چیز بودم که سرش باز بود و مغازه های مختلفی اونجا بودن. مرکز خرید بود و بعد نمیدونم یادتونه یا نه، یه رایاتی شد تو لس آنجلس. بله، یه سیاه‌پوستی کشته میشه اوایل دهه 90. دقیقاً خیلی اوضاع خراب میشه. آره، اون روز من تماس گرفته بودم با آقای اویسی هم تمام تابلوهاشو فرستاده بود واسه من. یعنی از اون فضا میخواستم به عنوان یه مرکز هنری استفاده کنم و خودشم آمده بود، دخترشم آمده بود و همون روزی بود که چیز کردن، شورش لس آنجلس و طولانی هم بود اگر من اشتباه نکنم. بله و همون موقعی که شورش طولانی شده بود من داشتم عکس تابلوها رو به دیوار بعد مجبور شدم، داشتم فکر میکردم تمام دعوتی ها رو تلفن کنم بهشون بگم نیان، ولی آخر سر اومدن. خیلی هم این تو شرایط عجیب غریب آدم ها برای افتتاحیه مجموعه شما اومدن. بله و خیلی هم فروش خوبی داشت. آخر سر یه چند تا تابلوش اصلا گذاشت پیش من. یکی از شاگردای من یه خانم جوونی بود که 3 دختر داشت. ایرانی بود؟ فکر میکنم یه رگه مکزیکی داشت. زن بیژن بود. بیژن بوتیک دار. بله. آره. بعد صبح می آمد برای کلاسای سن بالاها و چیز بود، اویسی دیده بودش که این همیشه بعد از کلاس چکمه های از سواری می پوشه. اومد یه روز از من پرسید، گفت این زن بیژن نیست؟ گفتم نمیدونم، من خودم اسم‌نویسیش کردم، میدونم که فامیلش یه چیز ایرونیه، اما نمیدونم که این زن بیژنه یا نیستش. واسم رفتم کارتشو در آوردم، گفتم فامیلش باکزاده؟ گفت آره. گفت این فکر میکنم علاقه زیاد داره به اسواری. من همیشه میبینم چکمه های اسواری شد سوار میشه و میره. بعد باعث شد که من برم باهاش صحبت بکنم، بگم معذرت میکنم من شما رو به جا نیاوردم. خلاصه گفتش نه، من عاشق این اسبای آقای نقاش شدم و باید شوهرم بیارم. بعد از یه مدتی فوت کرد بیژن. یه فیلم تهیه کرده بودن
از خونهش بالای شومینش همون تابلوی بود که از من خریده بود گذاشته بود. ولی در هر صورت من یه سوال کلی دارم. چند بار اشاره داشتید که باله یه کار خیلی تکنیکاله، مهمه حتما تکنیک بلد باشی. چقدر اصلا باله رو کار خلاق میدونید؟ خلاقیت توی باله چقدر تأثیر داره؟ مهم هست نیست؟ بیشتر آموزش است، تکنیک است، مهارت است، یا خلاقیت هم توش دخیله؟ خلاقیت هم توش دخیله. چجوری دخیله؟ مثلا یکی از بالاهای خیلی مهم همون ژیزله. صحنه‌ای که دیوونه میشه خیلی صحنه مهمیه و بعدش هم فوت میکنه. خب یه نمایش اینطوری طراحی حرکتاش انجام شده، موسیقیش ثابته، داستانش ثابته. داستانش ثابته ولی میتونه توش یه کمی اینور اونور بره. بعد مثلا برای اینکه یه جایی که حالت دیوانگی بهش دست داده پاش میخوره به شمشیر، بعد خم میشه اون شمشیره رو برمیداره که البته خیلی ها دنبالشن که این شمشیر رو ازش بگیرن. این نحوه های مختلف داره. یکی داره با اون شمشیر میدوه، یکیش طرف قلبش گرفته. خیلی فرق میکنه. یعنی خلاقیت رو توی کوریوگرافی بیشتر دارید میبینید؟ آره. آره. من یادمه تو لس آنجلس که رقصیدم، ژیزل رو رقصیدم، اون آقایی که کریتیکو نوشت اون جایی که توی مدسین حالت دیوانگی میره she really truly gets ژیزل. برای اینکه مثلا قبلش داره میرقصه، خوشحاله، با دوستاشه، نمیدونم این بند و وسطا، یا اونجایی که مادرش ناراحته از ناراحتی قلبیش باش میگه که چیزه تو نباید برقصی، قلبت ضعیفه، نمیدونم فلان. بالاخره رضایت مادره رو قبول میکنه و اون سولوی اوله، تنها سولوی مهمش تو اکت اولش رو انجام میده. من یه سوال دیگه دارم هایده جون. شما تا چه زمانی داشتید رقص رو آموزش میدادید؟ تا سال 92. چند سالتون شده بود؟ من 45 به دنیا آمدم. اوه 47. شما 42 سال رقصیدید؟ حرفه‌ای رقصیدید؟ آره. چی شد که باعث شد، یعنی چه چیزی باعث شد 42 سال یه کار رو انجام بدید؟ فکر میکنم بستگی مقدار زیادی به انقلاب ایران داره، برای اینکه هی طولش داد. میدونین اگه من یه زندگی نرمال داشتم در آلمان
میرقصیدم. بعدش رئیسم داشت میرفت هامبورگ، بعد با اون میرفتم هامبورگ. لابد الان یه معلم پیرپاتال بودم که داشتم درس میدادم، برای اینکه بزرگترین مدرسه بالای آلمانو تو هامبورگ بعد از اینکه رئیس من رفت اونجا به وجود آوردن، به ساختن. وجود آوردن. نه، سوال من از این زاویه است که چطوری یه آدم میتونه 40 و چند سال یه کار رو انجام بده؟ اصلا میل شخصی به خود رقصیدن داشتید؟ تو صحبتاتون یه جا اشاره کردید کودک که بودید صدای موزیک رادیو میومد ناخودآگاه. آره الان چی؟ هنوزم همون احساس و همون هیجان و هم؟ آره، من پریشب یه مهمون داشتم، آهنگ لابایده رو داشتم میزدم و واسش داستانشو تعریف میکردم، داستان اون بالایی به خصوصو. متوجه شدم که چقدر دارم لذت میبرم. یه مهمون من که از طبقه سوم خونم میاد آمده بالا، اون تیکه رقص رو نشون میدم و بقیه داستانش رو دارم تعریف میکنم. یعنی نشون میده که یه همصحبت، یه همپا، یه نفر رو لازم دارم که بتونم ابرازش کنم. خب خیلی نکته جالبی رو اشاره کردید. چند بار اشاره داشتید که من میخواستم داستانهای ایرانی رو تعریف کنم، الان باز دارید میگید موزیک داشت پخش میشد، من باز داشتم داستان اون باله رو آره، ولی تعریف اون میکردم. باله به خصوص اسمش لابایدره. لابایدر یعنی رقصنده معبد. خب و این خیلی مهمه، برای اینکه رول اولش رو پسره اسمش هست سالار. ایرانیه یعنی؟ شما میتونید خودتون حدس بزنید. دختره اسمش هست نیکیا، از نیکی میاد. میدونی من فکر میکنم که یه همچین بالاهایی بیشتر منو جذب میکنه. یکی از بالاهای فیوریت منه. دیگه غیر از رقصیدن چه چیز دیگه ای وجود داره که شما رو قلقلک بده اینطوری؟ شنیدن موزیک. تو این گفتگویی که با هم داشتیم یه مروری کردیم در مورد شروع باله‌ای که داشتید، یادی کردیم از کلی آدم‌های مختلف که توی این مسیر کنار شما قرار گرفتن، کمک کردن، در مورد سفرتون به کل، در مورد تحصیلتون توی مدرسه‌ای که توی لنینگراد بود، در مورد بازگشتتون به ایران، پروژه‌ای که اینجا انجام دادید، باله بیژن و منیژه گپ زدی، در مورد راه اندازی کمپانی دوم رقص باله صحبت کردیم، مدرسه‌ای که به خاطر اینکه بچه‌ها رو پرورش بدید راه اندازی کردید، تا رسیدن به انقلاب و بستن و جمع کردن و رفتن به امریکا، اجرایی که توی امریکا داشتید، مدرسه رقصی که اونجا باز کردید. به نظرتون چیزی جا مونده بخوایم در موردش گپ بزنی؟ نه. 2 تا سوال. بعد از این که دیگه
تدریس رقصیدن رو کنار گذاشتید، چه کار خلاقه دیگه ای، چه چیزی، چه ایده ای انقدر قلقلکتون داد؟ تانگو همیشه قلقلک میده. آره. توی این سالا چه کاری کردی؟ تا تقریبا پیرارسال من هفته 5 شب میرفتم تانگو رقصیدن. نه بابا، چقدر جالب. پارتنر هم داشتید؟ نه، توی تانگو شما با پارتنرتون نمیرین. شما میرین یه جایی که اکثر آدما عزبن، تنها و مردم مختلف میان از شما تقاضا میکنن. خیلی جالب. اینه که آره دیگه چیزی قلقلکتون نداد؟ مدرسه زدن توی ایران الان که حالا فضا بازتر شدن؟ نه کوروگرافی، نوشتن باله؟ نه، جونشو ندارم. یکمی نمیدونم دیدین من چجوری از پله ها بالا میرم. جونشو ندارم دیگه. دوست دارید این گفتگو رو به کسی تقدیم کنید؟ زازاز صالحی. همون شهرزاده؟ در موردش صحبت کردید، بهش اشاره کردید. خیلی جالبه، خیلی جالبه. هایده جون، من واقعا ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتی، به کوزی کورنر اومدی. خیلی به من چسبید. ممنونم واقعا. خواهش میکنم. قربون شما. همونطور که میبینید این یه کار تیمی و کلی آدم برش زحمت کشیدن. ازتون یه خواسته بیشتر نداریم. پلتفرم‌های مختلف ما رو دنبال کنید. ما رو به بقیه پیشنهاد بدین. هر کسی که فکر میکنید دغدغه خلاق‌تر شدن داره، دغدغه خلاقیت داره، میتونه یکی از دوستای صمیمی ما باشه. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.